وقتی میخوره به کار من گره وا میشه بازم برو یه پنجره ندیدم یک نفر رو جواب کنی ندیدم کسی رو ناامید بره چقدر مریض اومد دوا گرفت سرطانیم ازت شفا گرفت یه نفر چند سالی بود بچه نداشت اومد از تو یک غلام رضا گرفت آقا جانم نمیتونی به کسی بگی برو به جوادت که قسم بدم تو رو برات هیچ کاری نداره به خدا خوب کنی مریض روی ویلچر رو یا امام رضا جان نزدیکی این کویر آبادی از عالم غیب دست امدادی هست هر وقت طبیبا جوابت کردن دلگیر مشو پنجره فولادی